بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنتابع درسنا من كتاب تعليقات على الأصول الستة لفضيلة الشيخ العلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى. وقال الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى: الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء، وبيان من تشبه بهم وليس منهم. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم، إلى قوله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ويزيده وضوحا ما صرحت به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد. ثم صار هذا أغرب الأشياء، وصار العلم والفقه هو البدع والضلالات، وخيار ما عندهم لبس الحق بالباطل. وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به إلا زنديق أو مجنون. وصار من أنكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه هو الفقيه العالم. نعم. الأصل الرابع گفتم یعنی اصل چهارم در بیان علم و علما و فقه و فقها است. در بیان علم و علما و فقه و فقها است و در بیان کسی است که با آنها خود را تشبیه میکند و حالا که از آنها نیست، یعنی خودش عالم میگیرد، خودش فقیه میگیرد، که در جوارش علم و فقه نیست. واقعا الله سبحانه و تعالی این اصل را، یعنی این اصل درباره اصل چهارم در اولی سوره بقره از سخن خود بیان فرمود که ای بنی اسرائیل، ای فرزندان یعقوب، نعمت را که من بر شما ارزانی داشتم با یاد بیارید. گفته تا سخن خود که مثلا پیش از ذکر کردن ابراهیم علیه السلام ای بنی اسرائیل گفته فهمون و روشنی آن را برای عامی پست آن سنتی که در بیان این سخنی برزیاد و روشن و واضح صراحتا آمده است علاوه میکند. سپس این از همه چیز غریب گردید و علم و فقه بدعت و گمراهی ها شد و بهترین چیزی که در نزد آنهاست حق را به باطل آمیختن است و آن علمی که الله وی را با مردم فرض گردانید و آن را ستایش کرد، یعنی مدح ستایش کرد، چنان گردید که با آن جز زندیق و دیوانه حرف نمیزنند. یعنی کسی هم حق گوید دیگر دیوانش میگفتن، زندیقش میگفتن، یعنی که جاسوسی انگلش میگفتن، خیلی که در شأن شیخ الاسلام میگویند. و کسی آن را انکار کند و با آن ضدیت نشان دهد و درباره حذر از آن نویسد و از آن منع کند، همان فقیه و عالم میشه. ولی در نزد عالم و علامه کیه؟ کسی که ضد همین اهل سنت و جماعت باشه، ضد حق باشه، در نزدشان اعوذ بالله عالم و علامه است یا که فقیه هستند. اکنون قبل از شروع شاگرد شیخ کم در تعلیق میگذارند در تحت الاصل الرابع بیان العلم، اصل چهارم در بیان چی بگیم؟ در بیان علم گفته ایستاده است. المراد بالعلم، یعنی مراد از علم چی را در نظر دارد؟ هو العلم الشرعی، این علمی شریعت در نظر دارد، نه علمی چی؟ نه علم دنیوی. نعم. وهو ما قاله الله في كتابه. وای علم شرعی کدام علم است؟ وای همان علم است که الله سبحانه و تعالی در مورد آن در کتابش نسبت آن چی گفتگی است. و قاله رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فی سنتی، و که پیغمبر او محمد صلی الله علیه و سلم در سنتش گفته. یعنی هر علمی که در کتاب الله و در سنت پیغمبر است همون است علم شرعی. و ما استنبطه اهل العلم منهما من الاحکام الشرعیه، و هر آن چیزی که اهل علم یعنی علما از این دو سرچشمه از قرآن و حدیث دیگر حکمهای شرعی را
خلاصه کرده گرفتن و چه علمی شرعی است. والتي ينبني عليهما حفظ الدين والمال والعرض والعقل والنسل و تمام آن علمی که در اساس قرآن و حدیث بنا کرده می شود به خاطر محافظت کردن دین و بر خاطر محافظت کردن مال و ناموس و عقل و نسل، اینا همش در تحت علمی شرعی داخل می شود. والعلماء هم العارفون بذلك، اینا میدونستی که کیان عالما هستند. فهمیده؟ من این رد شده ایستاده است، سخنی این شیخ رد شده ایستاده است نسبتی همون بیخیرد و بیفراستایی که میگون که گویا که قرآن و حدیث جوابگوی مشکلات امروزه نمی باشد یا که حل مشکلات امروزه نمی شود. قرآن فقط یک قانونی بود که در یک دور زمان چیکار کرد، عمل کرد که دیگه کهنه شد، میگون نعوذ بالله. ولی و برای خاطر همین که مالا غارت شده ایستادن امروز در کشورهایی که از قرآن و حدیث دور شده ایستادن، برای خاطر همین است که ناموسا پایمال شده ایستادن، بیماری های سرایت کننده و بیماری های فلج و بیماری های گوناگونه که در دور پیغمبر و در دور صحابگان نبودگی علیه الصلوة والسلام و رضی الله عنهم نبودگی بیماری مصیبت در سر امت اومده ایستاده است. امروز به خاطر چی؟ به خاطر آن که امروز قرآن و سنت پشت سر گذاشتن، ترک کردن، گفتن که قرآن گویا سنت جوابگوی چی نمیوره. قرآن فقط به نماز و به روزه و حج و زکات کاردار است و به ناموس و گویا که به عقل و به نسل سر و کاردار نیست. انا با امروز بینید که مثلا گرم نارکوتیک آورده چیکار کردن، پهن کرده شدن که این در نسل و در عقل و فراست، عرق و دیگر چیزها در ناموس و تجاوز و زناکاری لفظ داشته است. این پیش راه اینه با یگون اسلوب پارلمانی، با یگون اسلوب یعنی که چیزهای منصبهای دنیوی اونا رو باز داشته نمیشن مگر به علم شرعی. والعلماء هم العارفون بذلك، این عالما میدونن. ولی سوال این العلماء، اما علمایی که در تاجیکستان ما احتیاج اونا هستن که همین به مقابل یعنی اینها کار ببرن یا که برای محافظت نسل و دین و مال و ناموس و عقل و فراست از قرآن و حدیث سرچشمه میگرفتگی علما در کجا هستن؟ نیستن، مردن، مردگی هستن. یا که امروزه شو گوی اینا مکیتای خالی هم، یعنی مکیتای خالی هستن، در سرشون چی دارن؟ سله دارن، در دور نیست سر هیچ چی نیست. فهمیده؟ العاملون بما فیهما، اون علمای میدانستگی ها و یا کس عالمای هستن که در قرآن و حدیث می آمدگی چیز به عمل میکنن قدری مستطاع. و داعون الیهما، با قرآن و حدیث دعوت میکردگی عالما همون هستن. الصابرون علی الاذى فیهما، در راه قرآن و حدیث در تمام آزار و اذیت صبر میکردگی ها انمینا میدونن. اما اون کسایی که نه آزار میدوند و نه قرآن و نه حدیث نه هیچی و عالم نیست. و یسمون ایضا بالفقهاء، اونها را همچون در برابر این فقیه هم نامیده می شود، فقیه ها. و الیک اخی القارئ الكریم بعد النصوص الشرعیه من الكتاب والسنه الداله على فضل العلم والعلماء. و الیک بمعنی خذ و بگیر، گفته ایستاده است ای برادری خواننده گرامی، بگیر. چرا؟ یعنی بعض دلیل های شرعی را از قرآن و سنت که ویها، این دلیل هایی که من برای تو پیشنهاد میکنم، ویها دلالت میکنم به فضل و ارزش علم و عالم ها و به فقه و فقها. یعنی از این دلیل ها تو میفهمی که علم چیست و علما کیستن و فقه چیست و فقها کیستن. لتكون لك فيها اعظم واعد و اجل حافظ، تا اینکه این دلیل ها برای تو چی شوند؟ از همه بزرگترین بهترین موعظه و پند و اندرس شوند و بزرگترین چی شود؟ حافظ، یعنی که تشویق کننده شوند. حافظ گفته یک چیزی که تو را شوق زیاد میکنه به علم و به علما، به فقه و به فقها. نعم. لتسلک طریقهم، تا اینکه تو به همین راهی اونها بروی. یعنی که اگر من برای تو دلیل پیشنهاد کنم، باید که تو فهمی فضل و کرم و ارزش علم و علما رو میفهمی، بعد و تسلک، در نتیجه تسلک طریقم، برای اینها میروی نه برای غیر اینها. و تحتذی بهم، به اونها با اقتدا میکنی. و علی راس اولئک العلماء، علماء الصحابه و تابعین، و بر سر این
بر سر این علما با علمای صحابگان و تابعین و من جاء بعدهم و کسانی که بعد از صحابه و تابعین ها آمدن فی کل زمان و مکان، در هر وقت و در هر یک زمان مکان. و ها هی النصوص عدة طریة و زادک الله توفیقا و هدى. این هستند همون یعنی که دلیل های تر و تازه. قدتون طریتون گفته یعنی که دلیل های تر و تازه که این دلیل های قرآن و حدیث هیچ وقت کهنه نمیشوند، برای من تر و تازه میگوید اینا را. الله تو را توفیق زیاد کند و هدایت زیاد کند. الله تعالی میفرماید شهید الله انه لا اله الا هو. این آیت از سوره آل عمران شیخ ذکر میکند برای خاطر چی؟ برای خاطر قدر و ارزش علما بلند بودنش. اگر نه الله تعالی در کلمه در رفتی کلمه توحید خودش ذکر میکند، بعد فرشتگان ذکر میکند، در قطار اونها عالم ها هم ذکر میکند. معلومش است که قدر او هم خیلی هم بلند بوده است. الله شهادت میدهد که جز او یگان معبودی بر حق نیست و الملائکه با کی شهادت میدهد با اون که جز او یگان معبودی بر حق نیست و فرشتگان و اولو العلم هم خلاصه یعنی حاملان علم علما شهادت میدن. چه خیلی شهادت میده؟ شهادت یک چیز دیده و دانسته شهادت میده. هم خلاصه معلومش است که کلمه توحید به طرز لازمی به طرز ویم که در کاری میدونستگی کیان علما از الله هم به طرز لازمی میترسیدگی علما است. انما یخشى الله من عباده العلماء. از الله میترسیدگی کسها کی هستند؟ از میان بندگان فقط عالم ها هستند و نه دیگرها. نه قائما بالقسط ای انه تعالی قائم بالعدل فی جمیع اموره. یعنی الله سبحانه و تعالی در جمیع کارهایش عدالت را برپا کننده است. لا اله الا هو جز او یگان معبودی بر حق نیست. العزیز او یعنی که پیروزمند و الحکیم و محکم کار یا که صاحب حکمت است. وقال سبحانه وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بگو آیا یکسان هستند؟ یعنی یک خیله برابر هستند کسانی که میدانند و کسانی که نمیدانند؟ هیچ وقت کسانی علمدار و کسانی بی علم یکسان نمیباشند، خیله نمیباشند. انما یتذکر اولو الالباب. هر آینه یعنی که یتعظ و پند میگیرد صاحبان خرد. آدمای عقلدار می پنده از پندی که برای اونها پیشنهاد میکنن پند را میگیرند، یعنی اندرز میگیرند. وقال جل من قائل الله عز وجل نیز میفرماید یرفع الله الذين آمنوا منكم. از شما کسی ایمان آورده باشد قدر و منزلت او را الله میبردارد. والذین اوتوا العلم و کسانی که از شما با علم داده شده است یعنی عالما را قدرش میبردارد. درجات به درجه ها به زینه های بلند ای منازل علی غیر منزلتی و ها را قدر و را از دیگرها را دیده بلند میکنند. ولی سبحان الله به قدر عالم میرسیدگی انسان ها خیلی هم کمند. والله بما تعملون خبیر. و الله به اون کرداری که شما میکنید خبردار و آگاه است. وقد جاء في الحديث در حدیث آمده است عن قیس ابن کثیر روایت از قیس ابن کثیر میکنن قال قدم رجل من المدینه على ابي الدرداء. از مدینه یک کس آمد به نزد ابو دردا و هو بدمشق. ابو دردا در کجا بود؟ در دمشق بود. فقال ما اقدمك یا اخي. ابو دردا برش گفت که چی باعث آن شد که تو آمدی؟ یعنی که چی سبب شد که تو رو کی آورد و چی آورد؟ ای برادر. فقال حدیث بلغنی انك تحدثه عن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. یعنی که مرا وادار کرده است اون حدیثی که به من آمده رسید که تو وی را از رسول الله نقل کرده بودی. فهمیدید؟ یعنی من برای خاطر یک حدیث شنیدن آمدم که اون حدیث تو از پیغمبر علیه الصلاه و السلام نقل میکنی. قال اما جئت لحاجه. برای یک حاجت دیگر نآمدی؟ قال لا. گفت نه دیگر یک برای یک کار نآمدم. قال اما قدمت لتجاره. برای یک تجارت نآمدی؟ قال لا. گفت نه. قال ما جئت الا في طلب هذا الحديث. من فقط برای خاطر درخواست جستجوی همین حدیث آمدم. قال نعم. گفت آره.
معذرة. قال ما جئت إلا في طلب هذا الحديث، يعني ابو دردو پرسیدی است که تو فقط برای همین حدیث جستجو کردن آمدی؟ قال نعم. گفت که آره. قال گفت فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول، من شنیده استم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماد من سلک طریقا، من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا الى الجنه. کسی یک راه را پی برد، یعنی به یک راه رود که در همون راه یبتغی علمی خواسته باشد، سلک الله به طریقا، الله اون کس را به یک راه میبرد که الى الجنه، اون راه برده و به جنت میرساند. و ان الملائکه لتضع اجنحتها، به درستی فرشتگان قناتهای خود را، یعنی که بالهای خود را فرو میکنند، میگذارند رضاء لطلب العلم، برای خاطر رضاگی چه خوشنودی طالب علم شده، یعنی که در اطرافشان و یا چیکار میکنن؟ در خدمت هستند. و ان العالم لا يستغفر له من في السماوات و من في الارض، و درستی عالم را آمرزش میپرسن برایش کسانی که در آسمان ها هستند و کسانی که در زمینن، حتی الحيتان في الماء، حتی یعنی ماهی ها در آب. و فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، فضیلت عالم نسبت به اون کسی عابد، یعنی هم تو عبادت میکنه و که علم ندارد، به مانندی ماهتاب است نسبت به دیگر ستارگان. ان العلماء ورثه الانبیاء، به درستی عالم ها اینا میراثبران پیغمبرانند. ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درهما، و به درستی پیغمبران نه دینار گذاشتن میراث و نه درهم، این یگون بعد سری خود یگون پول و پیسه نگذاشتن. انما ورثوا العلم، علم گذاشته رفتن بعد از سری خود. فمن اخذ به اخذ بحظ وافر، کسی که همین میراث پیغمبر را بگیرد دانید که وی گرفته است یک نصیبه بسیار، نصیبی برزیاده را. أخرجه الترمذي وهو حديث صحيح كما ذكر ذلك الألباني في صحيح الترمذي. إن حديث صحيح بدس يعني كالترمذي صحيح رواية كدس، وشيخ الألباني إنهم در صحيح الترمذي شيخ قفته إن حديث صحيح قفته، وأشار إليه أذن في صحيح ابن ماجه، در صحيح ابن ماجه هم إشارة كدس الشيخ الألباني، وانظره في صحيح الترغيب، در صحيح الترغيب والترهيب قفته كتاب است. وقال الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم، پیغمبر علیه الصلاة والسلام چنین میفرماید ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، به درستی الله سبحانه و تعالی علم را کشیده از مردم نمیگیرد، که مردم مثلا پگاهی خیزن که یگون کس علم ندارد، این خیلی نمیشود. ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، ولی الله تعالی علم میگیرد، قبضه میکند، میگیرد با قبضه کردن گرفتن روح علما، یعنی علما را میگیرد الله تعالی. حتی اذا لم يترك عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، حتی اگر یگون عالم الله تعالی نماند مردم چی میگیرند؟ راهبرهای جاهل برای خود، امامهای جاهل میگیرند، شکلی که امروز یعنی که امامای اکثر جاهل هم. فسألوا، بس در وقتی لازمی سوال میکنن همون ملاهاشونه، فافتوا بغیر علم، بی علم فتوا دادن میگیرن، حلال و حرام است گفتن میگیرن. فضلوا، خودشون هم گمراه میشن، و اضلوا، و دیگرها را نیز گمراه میکنند. رواه البخاری و مسلم، حدیث بخاری و مسلم روایت. و قال صلی الله علیه و سلم من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، کسی را الله به او خواهان خیر باشد، خیرخواه باشد به او، الله تعالی او را در دین قانون شناسی شریعتش میکنه، عالمش میگرداند. معلومه که کسی علم در تلاش باشد، یعنی که علم نداشته باشه، الله به او خیر نمیخواد. سبحان الله، این نقصان در کیست؟ کم بودی در خود اون انسان است. رواه البخاری و مسلم. الى غیر ذلك من الادله الداله على فضل العلم، و غیر از اینها با دیگر دلیل هایی که و یا دلالت به چی میکنن؟ به فضیلت و به ارزش و به قیمت علم میکنن، و اهلی و به اهل علم. و ما احسن قول الشیخ حافظ الحکمی حين قال، چی زیبا گفته، چی زیبا از سخن شیخ حافظ حکمی وقتی که میفرماید که یا طالب العلم لا تبغي به بدلا
فقد ظفرت ورب اللوح والقلم وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزم. ای طالب علم گو لا تبغی به بدلا، یعنی که با از امو علمی که تو طلب کرده شده که با یگون چیز دیگه عوض نکنی، علم با یگون چیز دیگه عوض نکنی. اشکال بعضیا مثلا زبان عربی می‌آموزد در ساحه اسلام، بعد چیکار می‌کنه؟ در آخر اسلام هم میپرتوده، عربی هم میپرتوده، بس چیکار می‌کنه؟ رفته میونه. یعنی که با علم یگون چیز دیگه رو طلب نکن، یعنی روی الله رو طلب کن. فقط ظفرت، تو واقعا یعنی پیروزمند شدی، واقعا تو به مقصد خیش رسیدگی هستی، قسم به پروردگار لوح و پروردگار قلم. و قدس العلم، قدر علم بدان، و عرف قدر حرمتی، یعنی قدر احترام علم بدان، فی القول در سخن و در علم و در فعل و در آداب فالتزمی، این لازم بگیر. یعنی میفرماید که مثال شود که والآداب فالتزمی، یعنی حرمت علم، قدر و قیمت علم دان در سخن و در فعل. یعنی تو علم داشته باشی باید که سخنت دیگر باشد و رفتار و کردارت دیگر باشد. برای خاطر این که سخنی تو و علم تو یعنی داغ نبیارد برای قدر و ارزش علم، باید که تو آداب لازم گیری. بسیار کسا هستن که علم گرفتگی هستن آداب ندارن، بی آدابی میکنن. فاجتهد یا طالب العلم فی تحصیل العلم الشرعی، ای طالب علم کوشش و تلاش بکن. ای طالب علم چیکار بکن؟ کوشش و تلاش بکن فی تحصیل العلم الشرعی، در خصوصی به دست آوردن علم شریعت. و خذه من افواه الشیوخ السائرین علی نهج السلف، و آن علم را بگیر از دهان شیخایی که به منهج سلفی، یعنی که گذشتگان راه میروند، به راه گذشتگان میروند. ولا تنس ان تخلص فی ذلك لله ربک عالم الغیب والشهاده، و فراموش نکن چیکار کردن را، اخلاص کردن را در آموختن علم خالص برای الله که و پروردگار تو است، داننده غیب ها و شاهد یعنی حضور است. زادک الله علما و تقا لله رب البریات، و الله تعالی علمت و تقوات زیاد بکند برای خاطر اللهی که او پروردگار تمام مخلوقات است. نعم. نعم كم تردقى أكون كلا سخني الشيخ نجمي قريم. وقال الشيخ العلامة أحمد بن يحيى النجمي حفظه الله تعالى إن شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى قد عاش في القرن الثاني عشر. ودرسي شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى در عصر 12 زندگی کرد، یعنی در عصر 12 و حیات بسر برد. و عاش في زمن انتشر فيه الشرك الأكبر، در یک دور زمانه و زندگی کرد که در اون دور شرک اکبر همه جا را قریب کی فرا گرفته بود، پهن شدگی بود. و هی عبادت القبور و غیرها مما یتخذ آلهه، مراد از اون شرک اکبر یعنی که قبر پرستی و غیر از اینها، از دیگر چیزهایی که و اینها را به جز الله معبودان قرار میدادند. فانکر علیهم، اونها را چیکار کرد؟ انکارشون کرد. و دعاهم الی التوحید، و این مردم به توحید دعوتشون کرد. و الی العقیده السلفیه الصحیح، و ایشان را به عقیده سالمی چه سلفی واقعی دعوتشون کرد. عقیده اهل سنت والجماعه، یعنی به عقیده اهل سنت و جماعت دعوتشون کرد. التي مضى عليها امام اهل سنت احمد بن حنبل رحمه الله تعالی، آن عقیده که به همین عقیده گذشته رفت و به همین خدمت در راه همین یعنی خدمت بود امام اهل سنت امام احمد بن حنبل، که آخر مردم همونجا بیشترش که همون شیخ الاسلام هم در مذهب امام احمد بن حنبل بود مثلا. نعم. خب اکنون تحت این تعلیق گذاشته شاگرد شیخ بیم: و الیک اخی القارئ الكریم ملخصا عن عقيدة المسلم المنهج السلفي التي يجب أن يدين العبد بها أمام ربه ليجد جزاء ذلك يوم يلقاه، والتي ذكرها شيخنا أحمد بن
يحيى النجمي رحمه الله تعالى في كتابه. خب و برادر گرامی میفرماید، برادر من خوانده ایستادگی بگر یعنی اختصارا درباره، یعنی که من برای تو پیشنهاد میکنم یک چیزی را اختصار کرده از عقیده مسلمان که منهج سلفی او از آن عبارت است که واجب است باید که بنده به همین منهج یا که به همین عقیده دینداری بکند در پیش پروردگارش تا اینکه پاداش آن را ببیند روزی که با پروردگارش ملاقات میکند. و آن را شیخ ما شیخ احمد ابن یحیی نجمی در کتاب خود ذکر کرده است. و از اون کتاب الفتاوی الجلیه عن المناهج الدعویه، فتواهای یعنی که درخشان در خصوصی منهج‌های که به دعوت سر و کار دارد. و هو اجابه عن سؤال ورد علیه، این جواب بود نسبت سوالی که به شیخ دادن. یسأل فیه سائل الشیخ، یک سوال دهنده شیخ را سوال میده در این مورد. و عن تعریف بغیرها، و درباره یعنی که شناسایی به غیر از این عقیده ها. فرجع الیه زادک الله توفیقا و علما، یعنی که مراجعت کن به همین کتاب، الله تعالی توفیق و علمت زیاد کنه. المنهج السلفی، منهج سلفی گفته چی را میگن اختصارا؟ ان دین لله عز وجل بالتوحید، یعنی که ما در توحید باید که برای الله دینداری بکنیم. در توحید دینداری در توحید میشه. فلا ندعو احدا سوا، غیر از او یگان کسی که نباشد دعوت نکنیم، عبادت نکنیم. ولا نلتجئ الى احد غیره، بجز او به یگان کسی دیگر التجا و مراجعت نکنیم. فی جلب نفع او دفع ضر، در باره چی؟ به دست آوردن یگان فایده یا که در باره یگان دفع کردن یگان ضرر. و نتعبد ببغض المشرکین، باید که ما عبادت بکنیم به چی؟ به بدیدن مشرک ها و عداوتهم و با دشمنی اونها، یا رو دشمن دانستند که باید دشمن هستند. الا انه یجب علینا، ولی در برابری آن به ما واجب است که ان ندعوهم اولا الى التوحید، ایشان را دعوت بکنیم، فرا بخوانیم به توحید. و نبین لهم، و برایشان توحید روشنی اندازیم. انه لا اسلام بدون توحید، که اسلام بی توحید نمی شود. و ان من دعا اله غیر الله کفر، دعوت بکنیم که کسی یگون معبود را غیر از الله دعوت بکند کافر می شود. و من اصر بذلك فانه یجب علینا البعد عنه، و کسی که در این بعد از همین دعوت کردن استادگری کند، سخی است در کفر خودش، در شرک خودش، واجب است بر ما اول چیکار کردن؟ دور شدن. یجب علینا البعد عنه، از وی دور شدن واجب می شود. و بغضه لله عز وجل، از این کس برای خاطر الله شدن یا که این بد دیدن. عقيدة السلف تنبني على أن يوصف الله عز وجل بما وصف نفسه في كتابه. عقيدة سلف بینا می شود به آن که الله را وصف کرده شود به همان صفت هایی که الله تعالی خودش را در کتابش وصف کرده است. و علی لسان رسوله صلی الله علیه و سلم، و به زبان پیغمبرش در سنت خود را وصف کرده است. من غیر تحریف، به یگان دگرگونی، ولا تمثیل، به یگان تشبیه، مشابهت ولا تشبیه، ولا تعطیل، یعنی ویران نکرده صفات را چه که هستند گفتند، ولا تعویل، یا که از نزد خود یگان تفسیر معنی داد نکردند. باید این خیلی نکنید، همین باید که همین چهار بند نباشد در واقع، یعنی که تحریف و تمثیل و تعطیل و تعویل. در این یعنی که بعد برای خاطر اینا رو پورا به طریق واسع خوندن کتابی عقیده واسطه رو خوندن در کار انشاءالله. نه نثبت لله الاسماء الحسنى، برای الله نامهای زیبا را یعنی که ثبوت میکنیم، اعتراف میکنیم. التي اثبتها لنفسه، آنهایی که الله تعالی برای خودش ثبوت کرده است. و مدح نفسه بها، و خود را به اونها مدح و ستایش کرده است. سواء كانت وارده في الكتاب او السنه، فرق نداره خود در کتاب اون باشد یا که در سنت پیغمبر علیه الصلاه و السلام. نؤمن بانه لا وصول الى رضا الله، ما باید ایمان بیاریم که ما به رضای الله رسیدن نمیتوانیم. ولا الى الجنه، به جنت رسیدن نمیتوانیم. ولا الا من طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم، مگر از راه رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی به راه پیغمبر نه به جنت رسیدن میتوانیم نه به رضای الله. و اما من طلب الوصول الى رضا الله من غیر طریق رسوله صلی الله علیه و آله و سلم، اما کسی که یک راه را
جستجوی کند، راهی که رفته رسیدن را به رضایت الله من میخواهم گوید. ولی از غیر راه پیغمبر علیه السلام بخواهد بجوید، فانه قد ضل، این کس که ها چی میشد؟ گمراه شد و گمراه میشود. و عمی عن الحق، و از حق کور و نابینا میشود. و خسر دنیا و آخرته، در دنیا آخرتش چی میشد؟ زیان بین میشود، زیان میکند. نؤمن بأن شرع الله تعالى هو ما جاء عن من طریق الوحیین. ما باید ایمان بیاریم که شریعت الله حق سبحانه و تعالی این از طریق دو وحی آمدگی است، کتاب الله و سنت رسوله صلی الله علیه و سلم، کتاب الله و سنت او پیغمبرش صلی الله علیه و سلم. و الی ذلك اشار ربنا بقوله تعالی، یعنی به همین اشاره کرده است پروردگار ما به سخن خود او تعالی، ثم جعلناك على شریعت، و بعد از آن ما تو را به شریعت قرار دادیم، یعنی که علی طریقت و سنت، ما تو را به سنت قرار دادیم، من الامر ای من الدین، یعنی از دین. فتبعها، تو پیروی از همون بکن، از همین شریعت بکن، فتمسک بها، یعنی به این دین چنگ بزن. ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، خواهشات نفسانی کسانی که نمیدونن از پس بیان نرو. نعتقد بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق والسنة هي المبينة له. ما اعتقاد آن داریم که قرآن کلام الله است، نازل شده است، مخلوق نیست. و سنت چی؟ سنت این ایضاح دهنده قرآن است، ایضاح شرح و بیان کننده، روشنی اندازنده قرآن است. و یفسر القرآن بالسنة، قرآن را به سنت تفسیر کرده می شود، و به تفسیر الصحابه و تابعین، و به تفسیر صحابگان و تابعین لهم باحسان رضی الله، یعنی که اون تابعینی که یعنی که به طریق خوبی پیروی از صحابگان کردند. فالتفسیر للقرآن یکون بالاثر، تفسیر برای قرآن این به اثر می شود، یعنی من طریق الصحابه و تابعین. تفسیر بالماثور میگویند یعنی که از طریق صحابگان تفسیر کردگی آیات را، و از طریق تابعین ها، و بالاحادیث الموصله الى ذلك، و به حدیثایی که برده به این میرسونه، و کتب التي، و کتاب‌هایی که تحوی ذالک، و اینها را دربر می‌دهند، کتاب‌هایی که تفسیر را از صحابگان و از تابعین دربر میگیره. هی التي یجب اقتناؤها، یعنی واجب است باید ما همین خیلی کتاب‌ها را به دست بریم. اقتناء گفته به دست آوردن کتاب‌ها را میگوید. و قرائت و همونا را خوانیم، که تفسیر ابن جریر مانند تفسیر ابن جریر، و تفسیر البغوی مانند تفسیر البغوی، و تفسیر الدر المنثور لسیوطی از آن سیوطی. اینا با بعضیش اشکال داره، فهمیدید؟ با اینا بعضیش کمبودی هم دارن. مهم و امثال و مانند اینها. یجب ان ناخذ السنه على طریقه المحدثین، واجب است ما سنت رو بگیریم به همون طرز اسلوب راه و روش اهل حدیث، فی التصحیح و التضعیف، در صحیح گفتن و در ضعیف گفتن. همونا صحیح گفته باشن یعنی صحیح هست، و ضعیف گفته باشن ضعیف است. اینه که در تو معقول نشد بعد ضعیف است، این خیلی نه. فناخذ ما صح و نترك ما الضعیف، یعنی ما صحیح میگیریم و ضعیف ترک میکنیم. ندین لله عز وجل بطاعت ولات الامر فی المعروف، قدی سلف گفته شده است. این همین بند ضرور است. این بند هشتم میگه که ما الله را دینداری میکنیم با چی؟ با اطاعت کردن راهبران دولت فی المعروف، در کارهای پسندیده، در اون کارهایی که خلاف شریعت نباشن. برای خاطر ایمان خلاف شریعت چی بدونش باید که ما اول شریعت شناس، از شریعت شناس باشیم، که بعد از آن بگیم که این قانون یا که این صحبت یا که این فرمان چه مخالف شریعت است. بسیار کسا شریعت ندانسته چیکار میکنن؟ مقابل راهبرای دولت گام میزنن. این بی‌فراستیه. اذ لا طاعت لمخلوق فی معصیه الخالق، زیرا که مخلوق را اطاعت کردن نمیشه در اون حینی که اون مخلوق در معصیت آفریدگار خود میباشد. ما مسلمین، ما اونا رو اطاعت کردن میگیریم تا آن دمی که ایشان مسلمان هستند. یحکمون شرع الله، و ایشان یعنی که شریعت الله را حکمرانی میکنند. و یقیمون حدود الله، یعنی قانون ها و حد حدود الله را برپا میکنند. یعنی چه میتونستگیشون. و مادامو یقیمون الصلاه، و تا آن دمی که ایشان نماز خوان میباشند. و ان طاعتهم واجبه، تا آن دمی که ایشان نماز میخوانند طاعت ویها واجب است. و این جارو گرچنده که جور و ظلم و ستم هم کنند، و اگر چنده که حق خودشون رو طلب کنند، حقشون میته. اگر شما حق طلب کنید که نتیاندون، شما صبر میکنید. هم خیلی سنت هم خیلی آمده است. دیگه علاج نداریم.
برای بهبودی آخرت ما، این دنیا آخرت ما، همین خیلی نشون داده پیغمبر علیه الصلاه و السلام که اگر وایها حق خودشون رو طلب کنن تیتشون، اگر شما طلب کنید نتیان شما را صبر کنید. دیده؟ و ان من قال خلاف ذلك، کسی خلاف همین عکس همین کار بگوید یا که بکند، و اجاز الخروج علی الامام المسلم، و اجازه بفرماید فرمان دهد رخصت دهد بر اومدن را علیه راهبری مسلمان، و این کان جائرا، گرچند که چی همون راهبر ظالم هم باشد که فهو مبتدع ضال، اون کسی که مقابلی دولت داران میبره و اهل بدعت هست، گمراه هست. یجب علی علماء المسلمین ان يردوا علیه قوله، واجب است به علمای مسلمان ها رد کنند قول او را که مردم به تشویش نبیارن، اما عالما به شرش خط میکنن تا بلا دسترش اومدن. و یبینوا ضلاله، باید که گمراهی و روشن اندازن که یعنی گمراه است، گپ اینه نگیرید. انه لا يجوز نشر مثالب ولاة الامور، جایز نیست که پهن کردن عیبی راهبرای دولت را. من چخلی که امروز در گزیت آزادی و دیگه روزنامه و مجله ها چیکار میکنن؟ در وسیله های اخبارنده خبرهای کمبودی های راهبر و کمبودی های پرزیدنت رئیس جمهور پهن. این درست نیست. بسیار مردم میبینید که بی آدابی میکنند و گپای بی معنی میفرستند در حق راهبرای دولت. این کار همش فتنه است. اینا فتنه هستند، دسیسه‌های دشمنای خارجی و داخلی هستند. لأن فی ذلک اثاره للفتنه، زیرا که در این کار پهن و رواج دادن فتنه است و تسبیبا لوقوعها، در سبب باعثی در فتنه افتیدن می شود و اشاعتها و با سببگاری پهن شدن فتنه می شود. فتنه شما سببگار می شود. یک خبری ناخوش شنیده، رئیس جمهور فرمان داد است که ریشا را تراشید، همین تو شنیدی یا دیگر را نگو، حاجت نیست. رئیس جمهور گویا که حجاب کشیده از سر زنها گرفته باشه، نگو شنیدی. یعنی اینجا عالما هستن، اگر زنده باشن مردگی نباشن اونا این کارو میبینه. اما تو برادری مسلمانی عادی قطاری، یعنی که باید در این کارا یعنی که سر و کاردار اساسا نشه. این کار علما هست. یجب ان ندین ان ندین لله عز وجل بالسنه، واجب است که ما با سنت برای الله دینداری بکنیم و نتبعها، پیروی از سنت بکنیم، و نمقت البدع والمبتدعين، باید که ما بدعت و اهل بدعت بعد ببینیم. لقوله صلی الله علیه وسلم، بنابر قول پیغمبر آنجا که فرمود من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد، کسی یک کار را انجام دهد که در همون کار فرمانی ما نباشد، دینی ما نباشد، و این مردود است. در روایت آمده است که من احدث فی امرنا هذا، کسی در همین دین ما یک چیز را ایجاد بکند ما لیس منه، از همون دین نباشد، فهو رد، و این مردود است. اخرج البخاری و مسلم، حدیث بخاری و مسلم روایت میکنن، یعنی که وای غیر مقبول است. هذه خلاصة وكلمات موجزة من عقيدة السلف، يجب أن نأخذ بها وأن نسير عليها إن كنا نريد النجاة ونريد الحق. أنا من خلاصة و کلمه های کوتاه در مورد یعنی عقیده سلف واجب است به ما، یعنی که این عقیده را بگیریم و به همین عقیده سیر بکنیم، حیات بگذاریم، اگر ما خواهان نجات را این دنیا آخرت داشته باشیم، اگر ما خواهان حق و حقیقت باشیم. ويجب علينا أن ننبذ أقوال الرجال التي لا تستند إلى دلیل، و ما واجب است که ما ترک بکنیم سخنای رجال، یعنی که فلان خیلی گفته، رجال یعنی که مذهب خیلی گفته، فلان مذهب، اینا ترک بکنیم مادام که اگر به یگون دلیل چی تکیه نداشته باشه. فالرجال یعرفون بالحق، نگاه کنید مردان را، یعنی این و آن را، فلان کس را به حق دانسته می شود. ولیس الحق یعرف بالرجال، یعنی حق را به چی؟ به مردان دانسته نمیشه. یعنی اون معنا نداره که فلانی گفته تمام همین گپ چه حق است. نه، اول همون فلانی ها رو به حق دانستن در کرده. اول باید حق شناسی، بعد تو یعنی که فلانی ها چی بودن و کی بودنشون بدونی. و اخیرا در آخر گفتنی هستم میفرماید شیخ، این شاگرد شیخ گفتی شده است، یجب علینا، و هم برای ما شیخ بخیر، یجب علینا ان نضرع الى الله ان یرینا الحق حقا. ما واجب است به ما چیکار کردن؟ تولا و زاری کردن به الله که ما را به ما حق را نشون دهد، حق بودنش را، و به ما پیروی شدن از اون حق را نصیب دار و روزی گرداند. و یرین الباطل باطل به ما باطل نشون دهد. و یرزقنا اجتنابه، و به ما روزی بدهد.
از او اجتناب ورزیدن را. انه ولی ذلک، البته او صاحب نصرت دهنده آن است و القادر علیه، به او توانا است. و صلی الله و سلم علی نبینا محمد خیر الخلیقه و اتقاها و ابرها. درود و سلام به پیغمبر ما محمد، بهترین خلق و تقوادارترین و نکوترین خلق است و پاکیزه ترین خلق است. و علی آله و صحبه اجمعین. و صلی الله و سلم علی نبینا محمد.